یاهو بس کن. الله الله. اسماعیل تنها 1 سال داشت که پدرش را در رجب 893 از دست داد. پس از مرگ حیدر فرزندانش نیز به اسارت درآمدند. در این زمان اسماعیل کودکی شیرخوار بود. او به همراه مادر و 2 برادرش در شهر اسفح در استان فارس به مدت 4 سال و نیم زندانی شدند. وقتی که اسماعیل از لاهیجان بیرون آمده بود تا هنگامی که در ارزنجان اردو زد، در حدود 7000 ترک آناتولی به اردویش پیوستند که بیشتر از 9 قبیله زیر بودند: ایل شاملو از شمال شرق مدیترانه و شمال غرب شام، تکلو از ناحیه جنوبی آناتولی. چنین آمده که شاه اسماعیل پس از تسلط بر تبریز با نهایت بیرحمی با گروه مخالفان رفتار کرد، چنان که بسیاری از مردم از ملایان گرفته تا زنان و کودکان را ریز ریز کرد. او فرمان داد تا استخوان‌های عاملان کشته شدن پدرش شیخ حیدر از گور بیرون آورده و در ملأ عام در کنار سرهای بریده شده دزدان و روسپیان سوزانده شوند. قبر سلطان یعقوب آقایونلو در باغ قیصریه نیز نبش و استخوان‌هایش سوزانده شد. 20,000 نفر از مردم شهر تبریز در این قضایای کشتار شدند و سرانجام همه مردم پیرامون آن سامان فرمان شاه اسماعیل را گردن نهادند و همه ساکنان شهر شعار او را که لباسی قرمز رنگ بود به تن کردند. شیبکان پس از جنگ بادغیس نامه‌ای به شاه اسماعیل یکم صفوی فرستاد و از پیروزی خود بر تیموریان و تسخیر فرانود خبر داد. شاه اسماعیل هم در مقابل از پیروزی خود بر علاءالدوله سنانی خبر داد و از او خواست که خراسان را واگذارد. دوستی بنشان که کام دل به بار آرد، نهال دشمنی برکن که رنج بیشمار آرد. در نامه آخر در سال 887 هجری شمسی، شیبکان با لحن جنگجویانه شاه اسماعیل را به خاطر اختیار مذهب شیعه سرزنش می‌کند و از او می‌خواهد که دست از این مذهب بردارد، وگرنه او به ایران خواهد تاخت و حصار اصفهان را با خاک یکسان خواهد کرد. نصیحت گوش کن جانا که از جان دوست‌تر دارند جوانان سعادتمند پند پیر دانا را. بیشتر ازبکان توسط سپاهیان ایران هلاک شدند و عده‌ای نیز در زیر و دست و پای خود و اسب‌هایشان کشته شدند که شیبکان نیز به همین گونه به هلاکت رسید. پس از یافتن جسد شیبکان سر را از سرش جدا کردند و شاه اسماعیل فرمان داد تا پوست سر شیبکان را پر از کاه کنند و آن را برای بایزید دوم سلطان عثمانی فرستاد و از کاسه سر او پیاله شراب ساختند. در نبرد چالدوران سپاه شاه اسماعیل صفوی با نیروی عمدتاً سواره و مجهز به شمشیر و نیزه حملات مستقیم به خطوط عثمانی انجام داد. قزلباش‌ها با سرعت به قلب میدان یورش بردند، اما توپخانه و تفنگ‌های سپاه سلیم اول آتش سنگینی بر آنها گشود و صفوفشان را شکست. جنگ به سرعت به نفع عثمانی‌ها برگشت و میدان در اختیار آنها قرار گرفت. نتیجه نبرد عقب نشینی صفویان و پیروزی قاطع عثمانی بود. پس از شکست سنگین در جنگ چالدوران، شاه اسماعیل صفوی دچار افسردگی شدید شد و این شکست ضربه روحی و روانی جبران ناپذیری به او وارد کرد. این افسردگی باعث شد او تا پایان عمر از امور حکومتی و رهبری لشکریان کناره‌گیری کند و به تدریج از مردم و دربار فاصله بگیرد. منم جمشید، منم خسرو، منم رستم و فریدونم.